امشب در 24 اسرائیل و حزب الله در آستانه جنگ تمام عیار همزمان با موج تازه حملات اسرائیل به جنوب لبنان. با شروع گفتگوی رسمی اسرائیل و لبنان، عراقچی وزیر خارجه لبنان رو به تهران دعوت کرده. درخواست بخش جهانی BBC از سازمان ملل برای محکوم کردن رفتارهای جمهوری اسلامی با خبرنگاران فارسی زبان. این رسانه خواسته در قبال سرکوب‌های فرامرزی تهران اقدام مناسبی انجام بشه. شتاب قدرت‌های اروپایی برای افزایش توان دفاعی با توجه به تهدیدهای روسیه. برلین در تازه‌ترین گام 2.5 میلیارد یورو برای تجهیز ارتش آلمان کنار گذاشته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با شروع مذاکرات کم سابقه میان اسرائیل و دولت لبنان، ارتش اسرائیل موجی تازه از حملات گسترده هوایی علیه مواضع حزب الله رو آغاز کرده. اسرائیل میگه هدف از این حملات انبارهای مهمات، زیرساخت‌های نظامی و پناهگاه‌های عملیاتی حزب الله بوده که در هفته‌های اخیر تلاش کرده بودند دوباره اونها رو فعال کنند. در همین حال وزیر خارجه جمهوری اسلامی یک هفته بعد از کشمکش رسانه‌ای با همتای لبنانیش رسما از او خواسته برای گفتگو درباره گسترش روابط دو کشور به تهران سفر کنه. این دعوت رسمی در شرایطی که لبنان و اسرائیل هم در قالب یک چارچوب نظارت بر آتش‌بس وارد مذاکرات مستقیم شدند. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میرسه وارد مرحله بسیار حساسی برای لبنانی‌ها شدیم. یک تصمیم حیاتی دارن الان بین تهران و اسرائیل. همینطوره، مراحل مهم و حیاتی هست در اون چیزی که داره در داخل لبنان رقم میخوره، هرچند که در ابتدای دهه 90 میلادی هم فرایند مشابهی رو تماشا کردیم، ولی این بار تفاوت‌های عمده داره که همگی این تفاوت‌ها برمیگرده به آرایش جدید منطقه بعد از 7 اکتبر. اما چه اتفاقی داره میفته؟ نقش ایالات متحده چه هست؟ در 9 ماه گذشته آمریکا بسیار تلاش کرد که بین اسرائیل و لبنان یک همکاری‌های ایجاد بکنه، اینها رو بنشونه، رو در روی هم با هم صحبت بکنند، همکاری‌های اقتصادی انجام بدند، توافق امنیتی با هم امضا بکنند و به نظر میرسه که بالاخره موفق شدند. این اتفاق افتاد. مورگان اورتگاس که پیشتر از معاونان آقای ویتکاف بود و به نظر میرسه الان معاون او نباشه، نقش بسیار مهمی داشت در اینکه طرف اسرائیلی رو بیاره، در روبروی لبنانی‌ها بنشینند. خانم اورتگاس روز گذشته با نتانیاهو دیدار کرده بود، اونجا بهش گفته بود حتما دیپلمات بفرست، الان فرصت مناسبی است، شما از این دولت فعلی لبنان دولت بهتری پیدا نمی‌کنی برای اینکه بخوای باشون صحبت بکنی. از اون طرف مایکل ایسا که آقای ترامپ فرستاده برای سفارت در لبنان با طرف لبنانی صحبت می‌کرده و او داشته اونها رو راضی می‌کرده. اینها هر ماه یک نشستی دارن که سازوکار صلح رو، اون آتش بسی که بین لبنان و اسرائیل الان وجود داره، اون رو بررسی می‌کنن. مقام‌های نظامی آمریکا هستند که میشه اون رو بررسی می‌کنند. اون جلسه عصر دیروز به وقت محلی برگزار شده. بعد از اینکه تمام شده، اورتگاس و ایسا این طرف لبنانی و اسرائیل رو آوردن در یک اتاق، با هم نشستند. پس طرف آمریکایی به عنوان میانجی هست، اما اینها رو در رو دارن با هم صحبت می‌کنن. اتفاق بی سابقه است و گفتن در مرحله اول فعلا روی مسائل تجاری در جنوب لبنان که بسیار آسیب دید در جریان حملاتی که اسرائیل میکرد و همچنان داره میکنه، اونجا بخوان همکاری‌های اقتصادی با هم انجام بدن. دولت ترامپ تصمیم داره که در اون منطقه یک منطقه تجاری ترامپ با نام منطقه تجاری ترامپ راه بیاندازه و دنبال این هستن که بتونن یک مقدار ابتکارات تجاری از هر دو طرف بگیرند آمریکایی‌ها، که اون منطقه رو به یک باروری اقتصادی برسونند که از این مسائل امنیتی، نظامی، درگیری‌ها و تنش‌های تسلیحاتی کم بکنند. این اتفاقات به نظر میرسه که رقم بخوره، یعنی کلید زده شده. حالا اینکه چقدر اجرایی بشه روشن نیست. همچنان اسرائیل داره عملیات‌هایی رو اونجا انجام میده. طرف لبنانی راضی شده که به رغم اینکه داره بهش حمله میشه بیاد حرف بزنه. طرف اسرائیلی هم راضی شده به رغم اینکه دولت لبنان به اندازه کافی تلاش نمیکنه که حزب الله خلع سلاح بشه، بیاد بشینن با هم صحبت بکنن. الان این اتفاقات داره میفته. به دهه 90 اشاره کردم. بعد از جنگ خلیج
فارس 1991. 2 سال بعد وقتی که اون گفتگوها و کنفرانس مادرید هم به نتیجه رسید، اتفاق مشابهی افتاد. اون زمان هم با وساطت ایالات متحده لبنان و اسرائیل روبروی هم نشستن، با هم صحبت کردن. منتها اون زمان لبنان به شدت تحت تأثیر سوریه حافظ اسد بود، بر پدر بشار اسد، و خیلی پیش نرفت. الان اون عنصر سوریه وجود نداره. حزب الله اون زمان داشت تازه قدرت میگرفت، مسائل زیادی پیش آمد، ولی همون زمان هم بحثا همین بود که اسرائیل ضمانت‌های امنیتی میخواست که حزب الله چندان قدرت نگیره، و اون زمان لبنانی‌ها میخواستن که اسرائیلی‌ها از جنوب خارج بشن. الان هم 5 تا منطقه است که طرف لبنانی اصرار داره که اسرائیل از اونجا خارج بشه. اون تاریخ اون مسئله دهه 90 بررسیش به ما نشون میده که سرانجام به جایی نرسید و بی نهایت پرتنه شد. نقش مهمی که جمهوری اسلامی ایفا کرد. الان بازی متفاوت است، از سوریه خبری نیست. جمهوری اسلامی هم ضعیف شده، ولی آقای عراقچی رو خودت بهش اشاره کردی، داره تمام تلاشش رو الان جمهوری اسلامی روی حزب الله لبنان انجام میده. آقای عراقچی در اون توییتی که هفته گذشته زد با وزیر خارجه لبنان، یک درگیری کلامی خیلی جزئی، اونقدر درگیری تندی نبود، پیدا کرده بود. اونجا هم نوشته بود که من دعوت میکنم ازش به تهران، خودم هم حاضرم که برم بیروت که ما بشینیم 2 تا کشور با هم صحبت بکنیم. الان یه دعوتنامه کتبی داده و جمهوری اسلامی هم داره تلاشش رو میکنه که اجازه نده که لبنان به تمامی با میانجیگری ایالات متحده بخواد به اسرائیل نزدیک بشه. فرداد وقتی میگیم لبنان، سمیرا، طبیعتاً کشور یک پارچه نیست، به شکل ملوک الطوایفی. حزب الله قدرت خودش رو داره، دولت مرکزی هم اینطور نیست که دلش نخواد که حزب الله خلع سلاح بشه. الان به نظر میسه که نبرد برای حزب الله نبرد آخر برای بقا هست. همینطوره، یک دست نیست. نکته مهمی هست، به ویژه در جنوب لبنان آرایش جمعیتی، دموگرافی به ما نشون میده که خب شیعیان لبنان اونجا زیاد هستند و مسئله خواهد بود. همین تلاشی که دولت ترامپ داره میکنه که اونجا بخواد یه منطقه تجاری ایجاد بکنه، یا بحران هایی که اسرائیل اونجا در جنوب رود لیتانی داره، اینا همه برای اسرائیل مسئله ساز خواهد بود. کما اینکه در دهه‌های گذشته اینها مسئله بوده، اینها چیزهای جدیدی نیست، ولی الان به خاطر رفتن بشار اسد، به خاطر اون از بین رفتن نفوذی که سوریه مجزا روی لبنان داشت و بعد نفوذی که جمهوری اسلامی بهتر پیدا کرد و جای سوریه رو به نوعی گرفت در لبنان، به خاطر همه اینها این مسائل پیش نمی رفت. ولی الان ممکنه که حذف این نیروهای خارجی، تفکر خارجی که از جمهوری اسلامی می آمد، از سوریه می آمد، حذف اونها شاید بتونه یک اثرگذاری داشته باشه و به نوعی این ملوک و طوایفی بودن و پتوی چلتکه بودن لبنان رو ضعیفتر بکنه، این فاکتور رو، و سبب بشه که حداقل در حوزه تجارت این 2 کشور بتونن با هم به یک نتیجه برسند. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. بخش جهانی BBC رسما از سازمان ملل خواسته اقدامات جمهوری اسلامی علیه این رسانه و همینطور تلاش جمهوری اسلامی برای معرفی روزنامه‌نگاری مستقل به عنوان جنگ نرم و تروریسم رسانه‌ای رو محکوم کنه. این درخواست در واکنش به توضیح قوه قضایی ایران به شکایت قبلی BBC به سازمان ملل مطرح شده که در اون شکایت BBC به تشدید تهدیدها علیه بخش فارسی این رسانه و آزار خانواده کارکنانش در ایران اشاره کرده بود. BBC همچنین بعد از انتشار گزارش کمیته اطلاعات و امنیت پارلمان بریتانیا پیرامون سرکوب فرامرزی حکومت ایران از سازمان ملل متحد خواست اقدام مناسبی انجام بده. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، میتونیم BBC نسبتاً سازمان محافظه‌کاریه، حتی در رویکرد بخش فارسیش هم خیلی بالاخره سعی میکنن با همون اصول BBC پیش برن، حتی همین کلام هایی رو که ممکنه در ایران اینترنشنال بشنوید در اونجا نمیشنوید، ولی حتی اونها هم از سرکوب جمهوری اسلامی در امان نیستن در اندازه که مجبور شدن دست به دامان سازمان ملل بشن.
کاملا همینطور هست و مسئله اصلی این هستش که جمهوری اسلامی رسانه‌های خارج از کشور رو یک عامل میدونه برای تضعیف رژیم. حالا چه BBC باشه، چه افراد ملاحظاتی داشته باشن، دست به اساتر را برن یا به هر حال با احتیاط کمتری به هر حال مسائل مختلف رو بررسی بکنن و بهش بپردازن، نگاهش این هستش که همونطور که در شکایت BBC اومده، اونها این فعالیت رسانه‌ای رو جنگ نرم میدونن، تروریسم رسانه‌ای میدونن یا اینجوری شکل بندیش کردن و چه BBC باشه، چه ایران اینترنشنال باشه، چه برخی از دیگر شبکه‌های مختلف باشه یا وبسایت‌های دیگه، اونها در یک چنین شکل بندی این رو جلو میبرن و بهش میپردازن و بهش درجه اهمیت میدن و کاری که میکنن منطبق بر همین شکل بندی هست که دارن انجام میدن. این که میرن دنبال افراد خانواده، این که بازجوییشون میکنن، این که احضارشون میکنن، این که اجازه سفر بهشون نمیدن، اموالشون رو میگیرن و دیگر محدودیتایی که ایجاد میکنن برای افراد و حتی خارج از کشور. این که از موارد بسیار نادر هست در میان کشورهای جهان که حکومت میاد مخالفای خودش رو یا افرادی که روزنامه‌نگاران، حالا به حسب مخالف سیاسی هم نیستن، روزنامه‌نگاران خارج از کشور خودش رو، افرادی رو استخدام میکنه، منابع خودش رو در اون جهت میذاره که برن اونجا مثلا یک آزار اذیتی برسونن به اون افراد. خود شما یکی از اهداف بودین، افراد دیگه‌ای در ایران اینترنشنال، در BBC و در جاهای دیگه مورد هدف قرار گرفتن و این یک مسئله هستش که به هر حال جامعه بین‌الملل بهش بپردازه، به صورت جداگونه بهش بپردازه، چون که همه افرادی که توی این زمره هستن روزنامه‌نگار بودن، خبرنگار بودن، کار تلویزیون بودن و کاری فراتر از این نمی‌کردن. بنابراین این مسئله که BBC گفته به نظر مسئله مهمی هست، باید بهش پرداخته بشه. این بحث تروریسم تروریسم رسانه اینها خطرناکه، به خاطر اینکه اصلا عنوان تروریسم باعث میشه که اینا ببرن توی بخش دیگه از فعالیت‌های اطلاعاتی خودشون و برخوردی رو مثلا با خبرنگارا بکنن که مثلا باید با یه نفری که واقعا خب توی حمله مسلحانه هستش یا کار خلافی کرد و اینها، یه همچین برخوردی با مسئله رسانه‌ها میکنن. این تروریسمی که اشاره کردی، تروریسم رسانه‌ای که جمهوری اسلامی از اون یاد میکنه، به نظر میرسه که نه اینکه در گذشته دستشون باز نبوده، ولی حتی در اون فضای ایران دستشون رو الان بازتر هم کرده که بگن خیلی خب BBC فارسی، ایران اینترنشنال سازمان‌های تروریستی هستن و بنابراین هر برخوردی با اونها مشروعه. دقیقاً این درست کردن زمینه برای ایجاد خشونت هست. این توجیه کردن اقدامات بعدی هستش که انجام میدن. شما وقتی برنامه اطلاعاتی دارین که میخوام برنامه اطلاعاتی رو جامعه عمل بپوشونین، بده اول به صورت مسئله یک جامعه بپوشونین، یک صورتبندی از ماجرا ارائه بکنین که بعد بتون توضیحش بدین. وقتی شما میگین تروریسم دولتی، بقیه مسائلی هم که دارن انجام میدن قابل فهم میشه. یک دنبال افراد میان تهدیدشون میکنن، چاقو میخوان بزنن یا ترور کنن افراد در خارج از کشور و ایجاد رعب و وحشت بکنن، اینها در راستای همون تروریسم دولتی است. به همین خاطر است که مسئله مهمی است وقتی اون عناوین در واقع مطرح میکنن در داخل کشور. هر کسی که عنوان تروریسم دولتی در ایران مطرح میکنه و در سخنانش میره باید تحریم بشه، بدون برو برگرد باید تحریم بشه. بعد موانع جدی براش به وجود بیاد برای سفر کردن به کشورهای اروپایی و جایی که به هر حال براشون مهم هستش. بدون هزینه نباید باقی بمونه، به خاطر اینکه این عناوین تبعات زیادی داره. ما در ایران میدونیم که وقتی جمهوری اسلامی برای یک مسئله یک عنوانی رو استفاده میکنه، براش برنامه هم داره و این برای این برنامه هم هزینه میکنه و اون موقع مردم، گروهی که مورد هدف قرار گرفته، به هر حال قربانی خواهد شد. در حالی که اگر واقعا بخوایم نگاه کنیم به عملکرد جمهوری اسلامی، یعنی یکی از معدود کشورهای از جمهوری اسلامی که واقعا از رسانه‌های خودش علیه روزنامه‌نگاران، فعالان مدنی، فعالان سیاسی، فعالان حقوق بشر واقعا مثل یک نیروی نظامی استفاده میکنه. ببینید این رسانه‌های جمهوری اسلامی از صدا و سیما و برنامه 2030 و نمیدونم شبکه خبرگزاری فارس و اینها چه افرادی رو به خاک سیاه نشوندن در داخل کشور و چه تهدیداتی برای افراد از خارج از کشور مطرح کردن. بنابراین اگر اینجا یکی باشه که داره کار تروریسم رسانه‌ای میکنه و از رسانه به عنوان یک بازوی نظامی استفاده میکنه و تهدید میکنه بخشی از جامعه رو، این خود جمهوری اسلامی هست و این فرافکنی هست و به نظر من امیدوارم که بررسی BBC به رسمیت شناخته بشه، سازمان بین‌المللی نسبت به موضوع حساسیت بیشتری داشته باشن، چون فقط مسئله BBC نیست، مسئله بسیاری از یعنی عمده شبکه‌های خارج از کشور هستش که خبر ایران رو پوشش میدن. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت با ما.
اگر اجازه بدید میخوام برگردم به موضوع اول برنامه. همونطور که بهتون گفتم با شروع مذاکرات کم سابقه بین اسرائیل و لبنان، حملات اسرائیل به حزب الله هم افزایش پیدا کرده. همزمان وزیر خارجه ایران عباس عراقچی از همتای لبنانیش هم دعوت کرده به تهران بره. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن به ما پیوسته. خانم برادوس، به نظر میسه به مرحله بسیار حساس رسیدیم. لبنانی‌ها در یک تصمیم بسیار سرنوشت ساز گیر کردند که آیا باید همچنان این روابط کجدار و مریض رو با تهران ادامه بدن یا به طور کامل حزب الله رو خلع سلاح بکنن. چقدر به نظرتون به اون مرحله نزدیک شدیم که حزب الله به شکلی معنادار از فضای سیاسی و نظامی لبنان خارج بشه؟ خب به نظر مسیر برای لبنانی‌ها داره واضح‌تر میشه. مسیری به خاطر اینکه الان ما در مورد عقود اقتصادی داریم صحبت می‌کنیم، روابطی که نخست وزیر لبنان در مورد صحبت می‌کنن که با اسرائیل در مورد موضوعات غیر نظامی صحبت می‌کنن. اگر تو امروز موضوع در مورد خلع سلاح حزب الله بوده در لبنان، امروز در مورد روابط اقتصادی لبنان و اسرائیل برای اولین بار داره دیدار صورت می‌گیره. دیداری که خب دوباره این ماه دوباره نشستی بین دو تا کشور صورت میگیره. اولین بار در تاریخ این دو تا کشور وجود داره. توافقات نفتی و گازی که قبلا صورت گرفته در 2020 بین حزب الله و اسرائیل، توافقات غیر مستقیمی که حزب الله سعی میکرد بگه به هیچ عنوان با اسرائیل هیچ نشستی، هیچ روابطی نداشته و این از طرف آمریکا بوده که غیر مستقیم با حزب الله یا با اون لبنانی که حزب الله کنترل در دست داشت به یک نتیجه رسیده بودن در مورد موضوعات نفتی، موضوعات گازی لبنان و اسرائیل. ولی امروز وقتی میگم واضح تر میشه، چون که لبنان در مورد اقتصادش از بحران اقتصادی مردم دارن رنج میبرن و وقتی دری باز بشه برای اینکه اقتصاد مردم بهتر بشه و این در از طریق روابط با اسرائیل داره صورت میگیره، از طریق اینکه فشارهایی هم هست از طرف آمریکا که این روابط بهتر بشه، اینجا نشون میده که خب در داخل لبنان افکار عمومی هم علیه حزب الله قوی‌تر خواهد شد و اینکه باید حزب الله این فشاری رو که از طریق حزب الله داره به دور لبنان وارد میشه این فشار کمتر بشه و تنها راهی که وجود داره اینه که حزب اللهی که الان از قدرت سیاسی ضعیف شده، از قدرت سیاسی از نظر نظامی هم باید سلاحاشو زمین بذاره. برای همین هم هست این مسیر رو برای خلع سلاح حزب الله داره مسیر روشن‌تر میشه. ولی خب این حملاتی هم که داره اسرائیل انجام میده از یک طرف دوباره ضعف دولت لبنان نشون میده که دولت لبنان نتونسته کاری که لازم صورت بده از نظر توافقات صلحی که شده بین اسرائیل و لبنان و اینکه حزب الله خلع سلاح کنه نتونسته انجام بده و اسرائیل هم میدونه هر چقدر این مذاکراتش با لبنان طولانی تر بشه، حزب الله فرصت پیدا میکنه که بیاد تسلیحات خودش رو قوی تر کنه یا همون مسیر رساندن تسلیحات نظامی که الان میبینیم در وزیر دفاع سوریه در موردش صحبت میکنن که بیش از 120,000 اگه عددش دقیقاً یادم باشه در مسیر مرز بین سوریه و لبنان متوقف شده که به حزب الله داشت میرفت. این میم ها یا این میم های بمبگذاری شده، این نشون میده که جمهوری اسلامی داره سعی میکنه همچنان حزب الله رو قوی کنه از نظر نظامی، اسرائیل داره از یک طرف حزب الله رو ضعیف میکنه از طرف نظامی و از یک طرف داره در رو باز میکنه برای اقتصاد که فشار درونی، فشار افکار عمومی بر حزب الله رو در داخل لبنان بیشتر کنه. وضعیت برای دولت مرکزی لبنان هم به گمانم آسان نیست. اینطور نیستش که با یک حکم قضایی از حزب الله بخوان خلع سلاح بکنه و اونها هم بپذیرن. هر ارگانیسمی به خصوص موقعی که بحث بقاش پیش میاد تمام تلاشش رو میکنه برای اینکه به حفظ حیاتش ادامه بده. چقدر فکر میکنید که این خطر وجود داره که اگر دولت لبنان زیر فشار اسرائیل و آمریکا مجبور بشه که واقعا دست به اقداماتی بزنه برای خلع سلاح حزب الله، ممکنه که این منجر به یک جنگ داخلی بشه؟ جنگ داخلیش من قبلا گفتم سخته به خاطر چند تا موضوع این که شواهدی وجود داشته. وقتی که اگه خاطرتون باشه چند تا از وقتی نیروهای لبنانی وارد چند تا از محلات حزب الله شدن که خلع سلاح کنن که از گروه‌های حزب الله بودن، حزب الله زود سریع اومد که گفت که این به خاطر این تسلیحاتی بوده که اسرائیل جا گذاشته، نخواستن وارد درگیری‌های داخلی بشن چون که افکار عمومی داخل لبنان اینجا مهمه. ما چند تا مورد بحث کردیم، بحث این که خب حزب الله در داخل ضعیف از نظر اقتصادی، از نظر سیاسی و از همه مهمتر از نظر امنیتی. حزب اللهی نیست که قبلا بتونه مخالفان خودش رو سرکوب کنه یا بکشه. از یه طرف اگه دقت کرده باشید اون اطلاعاتی هم که دقیقاً اسرائیلی ها در مورد کشتاری که یا ترورهایی که حزب الله انجام داده در جریان اون انفجار بیروت که صورت گرفته بود که 2 تا روزنامه‌نگار و 2 تا از مدیرانی که علیه وجود مواد منفجره حزب الله در این بندر بودن رو
الان شواهدی که پخش شده نشون میده که حزب الله این 4 نفر رو ترور کرده به خاطر اینکه یک سرپوشی بذاره در مقابل اون جرائمی که نشون داده در داخل لبنان علیه لبنانی‌ها. اینجا موضوع اسرائیلی‌ها نیست، علیه لبنانی‌ها. و چون که کیس بندر بیروت یکی از کیس‌های خیلی بزرگی در تاریخ لبنان، الان افکار عمومی داخل لبنانه که علیه دخالت‌های حزب الله داره پررنگ‌تر میشه. وقتی که حزب اللهی که نمیتونه دیگه اون ترورها رو انجام بده، وقتی برای سرکوب مخالفانش در داخل یا خریدن طرفدار با از طریق پول اون امکانات رو نداره، و برای دولت لبنانی که میخواد برای اولین باری که فرصتی که در ضعف حزب الله به وجود اومده اون فرصت رو بکنه، یه فرصتی برای دوباره بازسازی لبنان و استقلال لبنان از زیر چتر و نفوذ جمهوری اسلامی. این فرصتی که وجود داره لبنان میخواد استفاده کنه، از این ضعف حزب الله داره استفاده میکنه. برای همین هم از دولت لبنان به اون مرحله به نظر من خواهد رسید که مجبور خواهد شد که حزب الله رو مجبور کنه که سلاحهای خودش رو زمین بذاره. ولی حزب الله قوی که شناخته بودیم در تاریخ اون نخواهد موند. گروه‌های کوچکی به اسم حزب الله فعالیت خواهند کرد. طرفداران گروه‌های شیعی که وجود دارن در مورد حزب الله مطمئناً با اسم گروه‌های دیگری از نظر سیاسی وارد میدان خواهد شد. چیزی که از حزب الله انتظار میرفت بعد از خروج اسرائیل در لبنان که به طرف موضوعات داخلی لبنان بره، نه اینکه یکی از بالهای جمهوری اسلامی بشه در منطقه و بتونه و لبنان رو به امروز برسونه که یک کشور شکست خورده از چند سر اقتصادی و سیاسی و امنیتی. برای همین هم هست دست دولت لبنان بازتر خواهد شد و از همه مهمتر این اینوستمنت یا این پول و بودجه کشورهای حوزه خلیج فارس و با کمک آمریکا میخوان بیارن در لبنان و دوباره لبنان رو بازسازی کنن. اینها موضوعات داخلی هستن که بیشتر تاثیر میذاره در اینکه حزب الله مجبور میشه سلاحهای خودش رو زمین بذاره تا اینکه بمب‌هایی که اسرائیل داره به مقر یا مراکزی از حزب الله میزنه که نیروهای تسلیحات نظامی خودشون رو در بین مردم گذاشته. نکته خیلی مهمی که اینجاست که حزب الله هنوز هم در بین خانه‌های مردم داره این تسلیحات رو مخفی میکنه و همون موضوع بندر بیروت و همین حملات اسرائیل داره این رو واضح‌تر نشون میده به مردم لبنان. خانم برادوس، میدونم مستقیما به حزب الله مرتبط نمیشه، ولی به گمانم برای بیننده های ما این سوال مهم هست. خیلی ها فکر میکنن که یک رویارویی دوباره بین ایران و اسرائیل دیر و زود داره اما اتفاق خواهد افتاد. چقدر فکر میکنید که ممکنه اون اتفاق منوط به خلع سلاح یا تضعیف معنادار حزب الله باشه؟ نه، جنگی که هست بین ایران و اسرائیل صورت گرفتنش که احتمالش تا الان که داریم صحبت میکنیم احتمالش بالا، جمهوری اسلامی این جنگو میدونه که احتمالش بالا و برای خواهد، برای همین سعی خواهد کرد حزب الله رو دوباره زنده کنه، دوباره قدرتی بهش بده که فشاری وارد کنه به اسرائیل که یک مشغولیتی یا یک ضرباتی به اسرائیل بزنه در شمال اسرائیل. ولی اینکه بتونه این کار رو انجام بده خیلی سخت خواهد بود و اینکه اگر حزب الله الان هم تسلیحات کوچیکی که بخواد بهش برسه یا در داخل تولید کنه نمیتونه جلوی یک چنین حملاتی که در سطح دو تا کشور داره صورت میگیره، کشور ایران و کشور اسرائیل، خیلی سخت حزب الله بتونه نقشی رو بازی کنه، نقشی که الان نقش آنچنانی هم دیگه این گروه میلیشیایی که گروه برتر جمهوری اسلامی در منطقه بود اون قدرت رو نداره که بخواد مانع بشه از چنین جنگی. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. آلمان با تصویب 11 پروژه جدید به ارزش 2.5 میلیارد یورو مجموع هزینه‌های تجهیزات نظامی سال 2025 رو به بیش از 33 میلیارد یورو رسونده. این طرح شامل خرید تفنگ‌های استاندارد جدید، موشک‌هایی برای جنگنده‌ها و سامانه‌های نظارتی مبتنی بر هوش مصنوعی. دیروز هم آلمان به عنوان نخستین کشور اروپایی سامانه پدافند موشکی پیکان 3 رو برای مقابله با موشک‌های بالستیک روسیه مستقر کرد. سامانه‌ای که با همکاری اسرائیل و آمریکا ساخته شده و قراره تا 5 سال دیگه کاملا عملیاتی بشه. خبرنگارمون احمد صمدی از برلین به ما پیوسته. احمد، اینها کم سابقه است اگر بی سابقه نباشه از زمان جنگ جهانی دوم که آلمان این چنین خودش رو تجهیز بکنه.
بله، خب یک هدف گذاری کردن مقامات آلمان به خاطر اون تهدیدهایی که احساس میکنن از جانب روسیه. به هر حال دستگاه اطلاعاتی آلمان گزارش دادن و پیش بینی کردن که در سال 2029 احتمالاً روسیه به آلمان حمله خواهد کرد و اگر صلح و آتشبسی بین اوکراین و روسیه هم انجام بشه، حتی میتونه که این زمان به جلوتر هم منتقل بشه و این نگرانی باعث شده که طرحی رو دولت آلمان ارائه بده که اولا خب ارتششون رو در اروپا به عنوان قدرتمندترین ارتش بتونن که تجهیز بکنن تا سال 2029 و هزینه‌های نظامیشون رو هم بالا ببرن تا 3.5% تولید ناخالص داخلیشون، که اگر اتفاق بیفته آلمان در واقع تنها کشوری هست که در اروپا دست کم هزینه‌های زیادی رو میکنه برای تجهیزات نظامی خودش و از طرف دیگه خب نیروهای نظامی رو هم میخواد اضافه بکنه. قانونی رو در مجلس دارن به تصویب میرسونن که حتی سربازی رو هم اجباری بکنن اگر بشه. فعلا قرار هستش که داوطلبانه باشه و اگر نشه در واقع اقداماتی خواهند کرد که سربازی هم اجباری بشه و در همین چارچوب تعداد نیروهای ارتششون رو به 460,000 نفر برسونن و این عدد بسیار بالایی هستش. الان 180,000 نیروی فعال داره و قرار هستش که تا سال 2029 این عدد نیروهای فعال ارتش، یعنی کسانی که تفنگ میگیرن دستشون و عملیات میکنن، به 260,000 نفر برسه. در کنار اون طرحهایی رو هم تصویب کردن. امسال که سال 2025 بسته میشه تا 1-2 هفته دیگه، خب 3 هفته دیگه این 33 میلیارد یورو در سال 2025 هزینه کردن. 2.5 میلیارد یوروش خب دیشب بود که تصویب شد که شامل خب خرید تفنگ‌های G95 هست. G95 تفنگی که شرکت هکلر اند کوخ داره اونو تولید میکنه. ما از G3 رو که به هر حال برای ایرانی‌ها و کسانی که سربازی رفتن آشنا هستش، همین شرکت تولید کرد ولی هیچ ارتباطی با هم نداره، هم نسل هم نیستن. این خیلی تفنگ قوی‌تری هست. 800 میلیون یورو برای خرید این تفنگ‌ها دولت آلمان میخواد هزینه بکنه. خب از چیزی در حدود 250,000 قبضه گفته میشه ولی خب تایید نشده، ولی رسانه‌ها میگن 250,000 قبضه هستش که خب این عدد بسیار بالایی هستش. در کنار اون قرار هستش که پهپادهای شناسایی علایالدین رو که باز هم ساخت خود آلمان هست، اون رو قرار هستش که تامین بکنند و به اضافه خب تجهیزاتی هستش که برای نگهداری هواپیماهای یوروفایتر هست که اون هم احتمالاً خود آلمان تولید خواهد کرد و شرکت‌های آلمانی. یک سامانه نظارتی رو قرار هستش که آلمانی‌ها ابتدا در لیتوانی مستقر کنند به اسم اورانوس که مبتنی بر هوش مصنوعی هستش، دارای حسگرهای بسیار قوی هست و دوربین‌های اپتیکی و در کنار اون هم خب تجهیز هواپیماهای F-35 هست به موشک‌های کروز که موشک‌های GSM هستش، جوینت استرایک میسایل، که این بسیار موشک‌های خیلی موثری هستش و قرار هستش که این موشک‌ها رو هم در کنار دیگر تجهیزاتی که هست و همچنین خب تانک و تجهیزات ناوبری هلیکوپترها و تمام اینها نشون میده که آلمانی‌ها اولا خطر رو احساس کردن و دوما اینکه حتما قصد دارن که همونطور که گفتی بعد از جنگ جهانی دوم هزینه‌های زیادی رو بکنن و مجددا خودشون رو ارتش اول دست کم اروپا بکنند. ممنونم از تو. خبرنگارمون احمد صمدی از برلین با ما. برای لحظاتی اجازه بدید بریم و تصاویر زنده رو ببینیم از کاخ سفید، جایی که رهبران رواندا و جمهوری دموکراتیک کنگو در حال امضای توافقی برای صلح و آتشبس هستند بین دو کشور. اینجا در واشنگتن دی سی به مدد میانجیگری دونالد ترامپ. آقای ترامپ سرمایه‌گذاری زیادی برای آنچه که ایجاد صلح در جهان میخونه کرده و این هم یکی دیگر از دستاوردهای او برآورد میشه که باشه توافقنامه‌ای بین رهبران رواندا و جمهوری دموکراتیک کنگو. خب برگردیم به موضوع تجهیز اروپا، به خصوص آلمان. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، بعد از جنگ جهانی دوم و تشکیل ناتو، ایالات متحده آمریکا نمیگم سعی کرد متحدان اروپایی رو ضعیف نگه داره، اما نمیخواست که اونها بالاخره تبدیل به یک قدرت
دیگری در جهان بشن از منظر نظامی که رقیب آمریکا به حساب بیان. چقدر فکر میکنید الان با توجه به تهدیدات روسیه و اینکه تمرکز آمریکا داره میره به سمت آسیا، ممکن این آزادی عمل بیشتر از گذشته به اروپایی‌ها داده بشه و خود اونها هم مشتاق‌تر از گذشته باشن که تا اندازه قابل توجهی پروتکل‌های امنیتیشون رو خودشون داشته باشن و خودشون رو بیش از گذشته تجهیز بکنن؟ خب البته این تا یه حد زیادی خواست خود کشورهای اروپایی بود که بودجه دفاعی قابل توجهی نداشته باشن و سهم کمتری از اون GDP خودشون رو به مسائل دفاعی و خرید یا ساخت تسلیحات اختصاص بدن. تا یه حد زیادی خودخواسته بود این موضوع، وگرنه آمریکا مشکل زیادی با تقویت نظامی اروپا و به ویژه پیمان ناتو نداشت. در مورد کشور آلمان با توجه به سابقه آلمان در جنگ‌های جهانی پیشین خب محدودیت‌های وجود داشت در مورد نوع تسلیحات و تعداد تسلیحاتی که آلمان میتونست در ارتش خودش داشته باشه و تعداد نیروهای نفرات ارتش آلمان و یه مقداری از این محدودیت‌ها هم خب باز از طرف دولت آلمان خود خواسته بود با توجه به قانون اساسی این کشور. ولی در پی وقایع اخیر به ویژه در زمانی که روسیه در سال 2022 به اوکراین تجاوز کرد، خب دید اروپا نسبت به مسائل دفاعی خودش و امنیت مرزهای شرقی خودش کاملا تغییر کرد و به ویژه آلمان خیلی احساس کرد که باید در موضوع دفاع از اروپا یک نقش محوری پیدا بکنه. از طرف دیگه دولت آمریکا هم فشار زیادی شروع کرد به اینکه به اروپا بیاره که بودجه دفاعی کشورهای اروپایی رو افزایش بدن. در دوره اول ریاست جمهوری آقای ترامپ اگه یادتون باشه این فشارها زیاد بود و بالاخره قبول کردن که بودجه دفاعی خودشون رو به 2.5% برسونن. در سال 2022 که مثلا بودجه دفاعی آلمان 50 میلیارد یورو بود، بالاخره با افزایشی در پس از شروع جنگ در سال 2024 برای اولین بار از مرز 2% گذشت 2% GDP که به حدود 52 میلیارد یورو رسید و بعد هم که در سال 2025 به 62 میلیارد یورو رسید. تازه علاوه بر اون آلمان یک صندوق 100 میلیارد یورویی کنار گذاشت که هر سال به مقدار مورد نیاز علاوه بر بودجه دفاعی تسلیحی به این هزینه‌های تسلیحاتی پول تزریق بکنه که مثلا برای امسال 10 میلیارد یورو بود و در نهایت تا سال 2022 قراره که 3.5% از GDP آلمان به بودجه‌های نظامی اختصاص پیدا بکنه، خرید تسلیحات و تربیت نیروی نظامی بیشتر، یعنی حدود 153 میلیارد یورو قراره که هزینه بشه و همونطور که اشاره کردن خبرنگارتون که قراره که تعداد نیروهای مسلح آلمان افزایش پیدا بکنه و به ویژه نیروهای مسلح فعال این کشور از 180 هزار تا فعلی به 260 هزار نفر برسه و سیستم‌های تسلیحاتی خیلی پیشرفته تری آلمان هم خودش توسعه بده بسازه و هم خریداری بکنه که نمونه بارزش هواپیماهای جنگنده F-35 هست که جانشین تورنادو خواهد شد و همینطور سیستم موشکی پردافند موشکی اروس که همین دیروز اولین آتش بارش وارد خدمت شد. ولی انواع تسلیحات دیگه از جمله نفربرهای زرهی، سیستم‌های هوش مصنوعی و فرماندهی و کنترل پیشرفته که تاکید آلمان رو نشون میده به استفاده از فناوری‌های جدید و خودمختار و خود فکر کن که کمک میکنه در سطح حتی تیپ‌های نظامی آلمان بتونن از هر کدومشون از همین سیستم اورانوس هوش مصنوعی استفاده بکنن تا تصمیم گیری‌های مربوط به صحنه نبرد خیلی سریعتر و محلی‌تر انجام بگیره با توجه به اینکه تهدیدی که احساس می‌کنه از سمت روسیه در شرق و همینطور هم نیروی دریایی آلمان قراره تقویت بشه. 6 ناو جنگی و تعداد قابل توجهی از ناوهای کوچکتر اسکورت قراره به نیروی دریایی آلمان اضافه بشه و همینطور هم استفاده آلمان از ماهواره و فناوری فضایی در مجموعه اروپا افزایش پیدا خواهد کرد و سرمایه‌گذاری بیشتری خواهد کرد رو هواپیمای بدون سرنشین و این همه نشون میده که آلمان درس‌های جنگ اوکراین رو فرا گرفته و میخواد که نقش مهمتری یا به نوعی مهمتر
مهمترین نقش رو در اروپا برای دفاع در مقابل تهدید روسیه ایفا بکنه. آقای ندیمی، اونطور که بوش میاد اگر این توافق صلح بین اوکراین و روسیه صورت بگیره، بخشی از خاک اوکراین، شاید بخشی قابل توجهی از خاک اوکراین از دست خواهد رفت. حتی اگر به یک آتش بس منجر بشه، اروپایی‌ها میتونن دست کم حدس بزنن که این آخرین اقدام روسیه نخواهد بود. احتمالاً کشورهای دیگری هم در قاره هستند که ممکنه 5 سال دیگه، 10 سال دیگه با تهدید مسکو روبرو بشن. آیا فکر میکنید که واقع بینانه هست که در یک بازه زمانی میان مدت اروپایی‌ها واقعاً بتونن بدون حضور آمریکا امنیتشون رو در مقابل فدراسیون روسیه حفظ بکنن، به خصوص اگر تمرکز آمریکا بیش از گذشته روی آسیا بره؟ خب به هر حال اروپا تاکید میکنه که ناتو و دفاع از اروپا بدون حضور ایالات متحده کار بسیار دشواری هستش، ولی این افزایش بودجه‌های نظامی و افزایش توانایی‌های ارتش‌های کشورها به خودی خود میتونه نشون دهنده این باشه که اروپا داره برای یک چنین سناریویی خودش رو آماده میکنه، سناریویی که آمریکا نقش فعال در دفاع از اروپا رو نداشته باشه. البته به نظر من خیلی دشوار بشه تصور کرد چنین سناریویی رو که آمریکا خودش رو کاملا از اروپا کنار بکشه، چون این برای امنیت ایالات متحده هم بسیار گران خواهد بود اگر روسیه بتونه بخشای بزرگی از اروپا رو به کنترل خودش در بیاره. الان کشورهای بالتیک، فنلاند و همچنین کشورهای مثل لهستان در مرز، در خط مقدم دفاع در مقابل خطر تجاوز روسیه قرار دارند و همه کشورهای ناتو به غیر از توانایی‌های نظامی خودشون افزایش میدن، سعی دارن میکنن که با افزایش حضور نظامی خودشون در این کشورها در مرزهای شرقی ناتو بتونن یک بازدارندگی در برابر روسیه ایجاد بکنن و خب فعلا که نیروهای آمریکا نقش مهمی در این بازدارندگی ایفا میکنن و امیدوارم و خیلی امیدوار هستن که این نقش همچنان ادامه پیدا خواهد کرد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. کاخ سفید میگه استیو ویتکاف، نماینده ویژه دونالد ترامپ، تا ساعتی دیگه در میامی با رئیس شورای امنیت ملی اوکراین دیدار و گفتگو میکنه. این دیدار بعد از اونه که ویتکاف نزدیک به 5 ساعت با ولادیمیر پوتین در مسکو گفتگو کرد. مذاکراتی که کرملین اعلام کرده هنوز به هیچ مصالحه‌ای درباره پایان جنگ اوکراین منجر نشده. با این حال دونالد ترامپ این گفتگوها رو نسبتاً خوب توصیف کرده، اما گفته هنوز زود نتیجه مشخصی گرفته بشه. اوکراین اما این دیدارها رو اتلاف وقت جهان خونده و میگه مذاکره باید همراه با فشار واقعی بر روسیه باشه. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، سرخط خبرها میاد که گفتگوها خوب بوده، سازنده بوده، اما چیز مفهومی که بفهمیم دقیقاً چقدر طرفین به یک صلح نزدیک شدن هنوز به نظر نمیرسه که در افق مشخص باشه. همینطوره، نه تنها میشه گفت نزدیک نشدن، بلکه به نظر میرسه یک عقبگرد هم داشتن. هفته گذشته در همین روز اگر ما بخوایم مقایسه کنیم، فضای بسیار مثبتی بود، اما آقای پوتین همین امروز در هند به سر میبره و در مصاحبه‌ای که با رسانه ایندیا تودی داشت گفت من اصلا موافق این طرحی نیستم که روی میز من گذاشتن. ازش پرسیدن خب چرا 5 ساعت در حال مذاکره بودی با آمریکایی‌ها؟ منظورشون ملاقاتی است که روز سه‌شنبه گذشته در مسکو صورت گرفت. گفت به خاطر همین هم طولانی شد، چون ما انقدر این طرحی که جلومون گذاشته بودن آمریکایی‌ها طرح عجیب و غریبی بود که ما نیاز داشتیم زمان که بخونیم. میدونیم که آنچه که امروز در ایالت میامی، در ایالت فلوریدای آمریکا روی میز مذاکره است، همون طرحی هست که سه‌شنبه در مسکو روی میز مذاکره بود، طرح آقای ترامپ برای صلح اوکراین، طرحی که اینجا در کنگره آمریکا اسمش رو گذاشته بودن لیست آرزوهای پوتین، چون اصلا شبیه خواسته های آمریکا نبود، اما آقای ترامپ به نظر میرسه که بسیار مصمم بود که این طرح رو به ثمر برسونه. انقدر این طرح شوکه کننده بود، مفادش که و انقدر اعمال فشار شد توسط اروپایی‌ها که دولت آمریکا، یعنی مذاکره کنندگان آمریکا، آقای ویتکاف و آقای کوشتر، مجبور شدن که از این طرح 28 ماده‌ای 8 ماده‌اش رو بندازن و بعد از مذاکره با اوکراینی‌ها یک طرح تلطیف شده رو بذارن روی میز آقای پوتین در مسکو. مشخص نیست چه چیزهایی حذف شده، اما آنچه که از صحبت‌های امروز آقای پوتین من متوجه شدم احتمالاً 2 بخش همچنان جای ابهام داره. اولین و مهمترین در خصوص وضعیت سرزمین‌های اشغالی هست. نکته
نکته جالب اینجاست که فرداد همین امروز یک گزارش منتشر شده توسط انستیتوت مطالعات صلح آمریکا که میگه دقیقاً همین ماه گذشته فقط روسی‌ها 700 کیلومتر در خاک اوکراین پیشروی داشتن و بر اساس آمار میدونیم که حدوداً کمتر از 20% از خاک اوکراین در اختیار روسیه است و حالا این چیزی هست که آقای پوتین حاضر نیست ازش عقب نشینی کنه. و دومین بخش در خصوص تضمین‌های امنیتی است. همین امروز یک گزارشی منتشر شده توسط اشپیگل که یک فایل صحبت‌های مقامات اروپایی در اون درس کرده و آقای مکرون به مقامات اروپایی میگه که نگران هست که آمریکایی‌ها به اروپا خیانت بکنن و به این خودش نشون میده که چقدر اونها نگران تضمین‌های امنیتی هستن که آقای ترامپ گفته عدم الحاق اوکراین به ناتو رو شامل میشه. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ما. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از ایرواین کالیفرنیا به ما پیوسته. آقای گوهرزاد، سیگنال‌ها خیلی متناقض هست. چطور هست ارزیابی شما؟ یا واقعا این بار به یک توافق نزدیک شدیم؟ درود من بر شما و بینندگانتون. ببینید، به توافق نزدیک شدن یه معنا داره، ولی اینکه پذیرفته شدن از سوی هر دو سو معنای دیگه‌ای داره. یعنی شما در برابر این توافق‌ها می‌بینید وقتی 28 ماده‌ای آقای ترامپ اعلام میشه و آقای ترامپ اون رو میگه، خب می‌بینید که اوکراین هم میاد یه طرح 10 ماده‌ای رو میذاره و حالا همونطور که خانم مرضیه حسینی هم گفتن میان از اون تکمیل میکنن، بین این 10 و 28 19 تا رو میارن، ولی این 19 تایی که مورد نظر قرار میگیره هنوز راضی کننده برای آقای ترامپ و آقای پوتین نیست، برای اینکه ترامپ میخواد طرح خودش پیش بره ولی پوتین میخواد پس نده مراکزی رو که اشغال کرده. اینجاست که یه مقدار مسئله به وجود میاد. عافیت باشه آقای گوهرزاد. به نظر میرسه که آقای زلنسکی خیلی روی موضعش پافشاری داره میکنه برای اینکه تمامیت ارضی اوکراین رو حفظ بکنه، ولی واقع بینانه به نظر میرسه که همه میدونن که بدون دادن بخش از خاک اوکراین تقریبا این توافق غیر ممکن هست. چقدر فکر میکنید این بقای خود آقای زلنسکی رو هم ممکنه به چالش بکشه؟ چقدر ممکنه حتی اون مجبور بشه که از قدرت کناره‌گیری بکنه برای فراهم شدن شرایط توافق؟ باز هم با پوزش از شما و بینندگانتون از اینکه یک لحظه عطسه کردم، ولی ببینید یه مسئله وجود داره. ترکیب آقای ویتکاپ و آقای کوشنر در این گفتگوها نشون میده که بیشتر مذاکره مالی خواهد بود. یعنی میرن که دو آدمی که قرارداد مالی ببندن برن گفتگو. نظر شما کاملا درسته. ممکنه اصلا آقای زلنسکی دیگه در کار نباشه. زلنسکی تمام این ماندگاری خودش رو گره زده به اینکه خاک اوکراین رو نده، ولی از سوی دیگه رقیبای زلنسکی دارن طوری عمل میکنن که او رو مورد مؤاخذه قرار میدن و به ویژه این که اگر قرار باشه یک تضمین امنیتی داده بشه و این تضمین امنیتی رو نتونن به راحتی به اجرا بگذارن، خب می‌بینید که اون بخش مالی جلوه میکنه. فراموش نکنید که در کشورها وقتی که داره صلحی پیش میاد اون بخش مالی است که عامه مردم رو جذب میکنه. شما به همین گفتگوهای صلح بین اسرائیل و مسئله غزه نگاه بکنید، مسئله بازسازی به لبنان نگاه کنید، مسئله بازسازی ها و سرمایه گذاری ها مطرح میشه. اینجاست که مسئله این است که چگونه میشود مردم عادی و مردمی که اکثریت رو دارن و سیاسی نیستن راضی کرد که در برابر دادن کشورشون به صلحی دست پیدا بکنن که این صلح براشون از نظر اقتصادی در کنار تضمین امنیتی کارایی داشته باشه. آقای گوهرزاد که حدود 1 دقیقه وقت داریم، خود روسیه هم به نظر نمیرسه که خیلی الزاماً با تمام مفاد این توافق موافق باشه. روسیه ببینید معاون آقای پوتین در این مذاکرات گفته که ما میخوایم جای بیشتری بگیریم. یعنی تمام روسیه چشمش به اینه که اگر بتونه زمینهای بیشتری رو بگیره پیروز این میدان خواهد بود، چون به این نتیجه رسیده آقای پوتین که به اون نخواهند گفت که عقب نشینی بکن، به
دوران پیش از جنگ و یا حتی کریمه رو که در 2014 گرفته پس بده. آقای پوتین اعلام نارضایتی میکنه برای اینکه میخواد همه دونباس رو در اختیار داشته باشه، نه بخشایی که نزدیک به 80% است. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. اشاره بکنم که فردا برنامه 24 ساعت 11 شب، یعنی با 1 ساعت تأخیر پخش خواهد شد، چرا که ویژه برنامه‌ای داریم برای پوشش قرعه کشی جام جهانی 2026 از پایتخت آمریکا در واشنگتن دی سی از محل این قرعه کشی. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.